چهره‌های ماندگار. شیرینشاه شاه تیمور، طلوع آفتاب ضیابخش. شیرینشاه شاه تیمور به حیث رئیس کمیسیه تهیه و قبول کنستیتوسیا و نشان دولتی در سرگاه تشکل قانونگذاری جمهوری قرار داشته در ایجاد قانون اساسی جمهوری تاجیکستان و حجت‌های مهم دیگر فعالیت پرثمر برده است. او به خاطر رعایت طلبات قانون و جاری گردیدن قانونیت در حیات جامعه کوشش‌ها به خرج داده برای ریشه‌کن کردن همه گونه عمل‌های نامطلوب و قانون شکنی‌ها مبارزه می‌برد. محض احساس مسئولیت و جرأت بی‌اندازه‌اش بود که او ماه مارس سال 1937 از منبرهای بلند به مقابل ویرانکنی قانونیت، پایمالکنی حقوق انسان آشکارا سخن رانده، به اساس محبس شدن یک قطار خادمان حزبی و دولتی را سخت محکوم می نماید. چونین اقدام جسورانه البته بی جواب نماند و دیر نگذشته خود شیرینشاه شاه تیمور که قلب جوانش سرشار از مهر و محبت صمیمی به خلق و وطنش بود، قربان دسیسه‌بازی های سیاسی زمان گردید. ولی او در طول عمر کوتاه و عبرت آموزش توانست که در کتاب زندگی نامه ملت صحیفه های درخشانی را ثبت نماید. شیرینشاه شاه تیمور برحق فرزند جانفدای ملت و میهن خود محسوب می شود. این مرد مبارز و قوی اراده از تنقید و فشار بیگانه پرستان و دشمنان داخلی و خارجی ملت تاجیک نهراسیده جسورانه منفعت های خلق و ملتش را حمایه می کرد. او از تاجیک بودن خود افتخار داشت و از رشد و نموی وطنش می‌بالید. اگر تقدیر به این شخصیت فدایی و ناتکرار ترحم می‌کرد و او در عین کمالات عمر قربان غرض و تهمت دوران سیاست شخصیت پرستی نمی‌شد، باز کارهای زیادی را به نفع خلق و وطنش انجام می‌داد. زندگی عبرت‌آموز و فعالیت بنیادکارانه او با تمغه تهمت‌آمیز دشمن خلق زیر شبهه مانده سالیانی دراز نام و کار و پیکار قهرمانانش به زبان گرفته نمیشد. نام مبارک این مرد فدایی بعد 19 سال مرگش سفید کرده شده، کار و پیکار وطنخواهانه، سیمای سیاسی، مدنیت راهبری و تفکر دولتداری او از نو زنده گردید. درست گفتند که هرچند قهرمانان ملت بر اثر بی‌عدالتی های زمان مدت به گوشه فراموشی می روند، ولی باز چون آفتاب ضیابخش طلوع خواهند کرد. امروز در زمان استقلالیت تاجیکستان عزیزمان آرزوی و آمال و آرمانهای نجیب شیرینشاه شاه تیمور و همسنگران و همنبردانش مقام و منزلت خاصه پیدا کرده برای نسلهای امروزه و آینده چون تمثال عالی فداکاری و مکتب عبرت‌آموز وطنپروری و ملت دوستی خدمت می نمایند. در دوران استقلالیت ملی و دولتی تاریخ خلق تاجیک از نظر تازه مورد آموزش و بررسی قرار گرفته. کارنمایی های فرزندان برومند و جانفدای ملت که در ردیف استاد عینی و باباجان غفورов قرار داشتند با مکافات های عالی وطن سزاوار گردیدند. با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 27 اوگوست سال 1999 شیرینشاه شاه تیمور برای فعالیت فداکارانش در بنیادگذاری، تحکیم و رشد دولتداری تاجیکان با اردن دوستی شرفیاب گردیده. بعداً از 27 ایون سال 2006 به فرزندان فداکار و صادق وطن شیرینشاه شاه تیمور و نصرت الله مخصوم برای خدمت‌های بزرگشان در پایه‌گذاری استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان عنوان عالی قهرمان تاجیکستان داده شد. مردم سربلند تاجیک در قطار فرزندان بزرگ خود باید نام شیرینشاه شاه تیمور را
با سپاس به زبان گیرند و کار و پیکار و زحمت‌های کشیده او را به خاطر وطن و خلق فراموش نسازند. در 10 ساله آخر عصر 20 به سر خلق و وطن ما حادثه‌های مدهش و فاجعه بار تحمیل گردیده برای سرکوبسازی ملت تاجیک و مثل هنگامه‌های دوران شیرینشاه شاه تیمور کوشش‌های برشکستن دولت و دولتداری ملی تاجیکان در لباس دیگر به جلوه آمد. اما تجربه تلخ تاریخی و عقل و ذکاوت فطری خلق ما امکان دادند که در مدت کوتاه صلح و ثبات و وحدت ملی پیروز گردیده کلی ساکنان مملکت به اعمار دولت صاحب استقلال نوین و به تقاضای زمان معاصر جوابگو شروع نمایند. امروز خلق ما از آن افتخار دارند که صاحب دولت آزاد و صاحب استقلال است و برای رشد و نمای کشور و عملی شدن هدفهای استراتژی دولت در بابت تأمین استقلالیت انرژتیکی و کمونیکاسیونی، تأمین امنیت آذوقه‌واری مملکت و بهتر گشتن سطح و صفت زندگی شهروندان همه جانبه زحمت میکشد. در این روند همه ما و شما باید سبقهای عبرت‌آموز تاریخ دور و نزدیک ملت را همیشه در خاطر داشته باشیم، زیرکی سیاسی و هوشیاری را از دست ندهیم. وحدت ملی، صلح و ثبات، امنیت و آرامی جامعه و عموماً دستاوردهای استقلالیت دولتی امان را که آنها را با بهای بسیار گران حاصل کرده ایم همچون اساس هستی ملت و رشد منبع دولتداری ملی دستگیری و پشتیبانی نماییم. در شرایط پرتضاد و دشوار بحران اقتصادی و مالیوی جهان معاصر محض آن خلق و ملت‌های پیش می‌روند که مقام تاریخی و هدف‌های امروزه سازندگی خویش را پررد در کرده در تطبیق نقشه‌های اقتصادی و اجتماعی استفاده دستاوردهای نوین علم و تکنیک و تکنولوژی زمانوی منتظم و اهلانه زحمت می‌کشند. ما در شخصیت مردان فرزانه ملتمان به مثل شیرینشاه شاه تیمور و همسفان او فرزندان فدایی مبارزان حقیقی وطن، آزادی، استقلالیت دولتی، وحدت ملی و رشد همه جانبه سرزمین باستانیمان را میبینیم و قدرشناسی میکنیم. امروز در وطن عزیزمان آرزو و نیت‌های نیک شیرینشاه شاه تیمور و ده‌ها رادمردان ملت دوست و میهن پرست از قبیل آرمان و هدف‌های نجیب دولتداری ملی، صاحب اختیاری و تمامیت ارضی، ارجگذاری به زبان مادری و رمزهای دولتی، بزرگداشت فرهنگ ملی و ارزش‌های والای تمدن جهانی عملی شدند و شده ایستاده‌اند و اطمینان داریم کار و پیکار و مهر سرسپردگان ملت به مثل شیرینشاه شاه تیمور که هستی خویش را برای سرسبزی ملت و پایداری دولت صاحب استقلال تاجیکان بخشیده‌اند عصرهای عصر در یاد خلق باقی میماند. چهره‌های ماندگار